مسئله 1.4. این مسئله میگه که یه نیرو داریم که این نیرو به این شکل هست، مقدارش هست F برابر با 160I به اضافه 80J منهای 120K نیوتن و میگه که برید زوایای این نیرو رو با جهت مثبت محور X و Y و Z پیدا بکنید. خب در جریان باشید، ما برای یه نیرو یا یه برداری که توی یک محور مختصاتی ترسیم شده کوسینوس های حادی رو داریم که کوسینوس های حادی مربوط میشه به زاویه این نیرو با هر محوری، یعنی به صورت فضایی این نیرو رو میتونیم زاویه این نیرو با هر محوری تحت عنوان کوسینوس حادی این نیرو شناخته میشه و کوسینوس هر کدوم از این زاویه ها، مثلا کوسینوس تتای X میشه مؤلفه X این نیرو تقسیم بر اندازه کل. برای تتای Y هم به همین ترتیب میشه مؤلفه Yش تقسیم بر F کل یا اندازه نیرو و برای کوسینوس تتای Z هم به همین ترتیب مؤلفه زدش تقسیم بر اندازه نیرو. پس برای اینکه این کوسینوس در زاویه این نیرو رو با محور مختصات های X, Y, Z حساب کنیم، میایم اول اندازه بردار F رو حساب میکنیم. اندازه بردار F به چه شکلی حساب میشه؟ اندازه F میشه رادیکال 160 به توان 2 به اضافه 80 به توان 2 به اضافه 120 به توان 2. منفیش به خاطر اینکه به توان 2 میرسه از بین میره. خب من این مقدار رو حساب کنم: 160 به توان 2، 80 به توان 2 و 120 به توان 2 میشود 46400. رادیکالش رو هم بگیریم میشه 215 ممیز 14. خب حالا کوسینوس تتای X رو میخوایم حساب کنیم، میشه مؤلفه X یعنی 160 تقسیم بر 215 ممیز 14. میتونیم از این کوسینوس معکوس بگیریم، یعنی 160 رو تقسیم کنیم بر 215 ممیز 14 و ازش کوسینوس معکوس بگیریم، می شود 42 ممیز 0.3 درجه. برای تتای وای هم به همین ترتیب می شود 80 تقسیم بر 215 ممیز 14 و میشه تتای وای رو حساب کرد. پس 80 رو تقسیم بر 215 و 14 میکنیم و ازش کوسینوس معکوس میگیریم، میشه 68 ممیز 2 درجه. و برای تتای زد هم میشود منهای 120 تقسیم بر 215 ممیز 14 که تتای زدش رو میشه اینجوری به دست آورد: 120 تقسیم بر 215 ممیز 14 و کوسینوس معکوس ازش بگیریم میشود 123 ممیز 85 درجه.